الحمد لله الذي هدانا إلى الصراط المستقيم. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در اینجا یکی از نشانه های هستند که اونا با چشم خودمون میبینیم الان چه حادثه های شدگی است. مثلا یک انسان پولدار باشد، اگر او قدر علم هم نداشته باشد، در حقیقت اون قدر دارد در نزد مردم. این حقیقت هست، ما میبینیم بسیار جو میبینی. مثلا ما خودمون با چشم خودمون دیدیم و شنیدیم که اکثری بگیم که طالب علم هایی که علم ندارن، از علم بگیم که تماما ناقصی زیادی دارن، اونها مستحق نیستن که مردم خیسته امر معروف کنن یا که فتوا بدهن یا که مولا امام باشن. مستحق نیستن. در حقیقت اونها به خاطر که پوشدار که هستن، بگیم که کلانتر دارن، پولدار که هستن، اونها امام میشوند. امروز موضوع ما در حدیث ما در همین هست. چه خیلی که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید که لیاتین علی الناس زمان لا ينفع فيه الا الدینار و الدرهم. این حدیث چه خیلی که در زاد طالبین آمدگی است با همراه حاشیه مزاد الراغبین. چه خیلی که محمد عاشق الهی برانی هم خودش کتاب زاد طالبین هم شرح شده است، حاشیه‌اش کرده است. در اینجا میفرماید که زمانی می شود مردم دیگر بعضی انسان ها و اکثر انسان ها بگیم در منبرها می برویند، دیگر سخن میکنن. آنها به خاطر پول و مالشون آنها همونجا فرصت داده می شوند. چخیلی که در شرح حدیث هم گفتگی هستند. یعنی بعضی ها گفتند که آخر زمان می شود دیگر فایده ندارد مردم رو یگام چیز مگر فایده دارد که در همونها دینار و درهم میشه. یعنی که پولهایی که ورقی که ما میبینیم از بین رفتن میگیرد. لیاتین علی الناس زمانون، هر آینه میاد به مردم زمانی لا ينفع فیه، فایده ندارد در همون زمان مگر دینار افته پولهای تیلایی را میگن و درهم نقرگی را میگن. همین زکات هم به همین حساب کرده میشود. در اینجا میفرماید که مراد چندین قول ها گفتگی هستند. همین قول اصلش همی است که افضلیت، بلند مرتبه بودن، با آبرو بودن، این پولداری میشود دیگر. و حتی میگوید که انسان ها و امام ها در مسجد حتی از روی پول میشوند. و چه خیلی در اینجا قول بعضی اهل سلف هم میارد که در زمان گذشته نزد اهل سلف رغبت داشتن با کم بغل بدن و بای بدن و قدر دوست نمی داشتن. چه خیلی که در تاریخ ابو حنیفه رحمه الله میارد که ما یگام نفر ندیدیم که از دنیا رو بگردان مگر ابو حنیفه رحمه الله از دنیا رو میگرداند، یعنی که منصب حتی قبول نمیکرد. اما در این وقت میشود که یعنی که چی مردم برعکس رو به سوی پولدارها میارن و از انسان ها اگر علم دارن باشن از اونها بی‌پروا میشن. و دیگر که هست انسان های پولدار حقیر نمیدونن دیگر. اگر اون انسان حقیر هم باشد، انسان پست هم باشد، انسان بد هم باشد، اونها دیگر حقیر نمیدونن. اونها انسان های بسیار به قدر میشن و انسان های بی پول او قدر پیدا نمیکنن. سفیان ثوری هم در همجا میگه که در زمان گذشته مردم بد میدیدن، یعنی که انسانی که حقیر باشد و پولدار باشد را تماما بزرگا اهمیت نمیدادن. چه در تاریخ ها بسیار آمده است. اما آخر زمان میشن اون بگیم که ترسی مؤمن میشود. یعنی اگر که همین نباشد دیگر بگیم که چیزی نیست است که چه با او محافظت کنند، یعنی که تیرهای دشمن به او رسیدن میگیرد. در این حدیث روایت امام احمد حنبل از قول ها هست، اما درجه مثلا که کلش میگه ثقات هست. میگه ابن حجر اسقلانی میگه که همش ثقات هست غیر ابوبکر ابن ابی مریم. میگه که این درک کردگی نیست است مقدام را، این معدی کرب را، نه که باقی مردهاش میگه همش ثقات هستن. خلاصه گفت که اینا با بعضی حکم به صحت هم کردگی هستند، اما شراح حدیث میفرماید که این علامت ها الان دیده می شود.
اگر در قول باشه در سند حدیث هم، اما این قول ها این بگیم که علامت ها دیده می شود که در حقیقت حوزی همون وقت زمان آمده رسیدگی هست. و صفت مؤمن در این زمان باید چخل باشد؟ صفت مؤمن یک کس قدرش دانستن و یک کس بها دادن در کدام کارش که نباشد، فقط موافق قرآن باشد و دیگر کس از روی تقواش را دوست داشته شود باید، نه اینکه از روی پول و مالشو و از روی منصبشو پوشداریش. و این پوشداری و منصبداری مالداری یگان فایده ندارد، نه در دنیا در قیامت. در دنیا همین است که بعضی مصیبت ها میاد که اون پول پیش راه را نمیگیرد. در قیامت که هست از هر یک پولی تو پرسیده میشود که از کجا پیدا کردی و در کجا صرف کردی. و دیگر که هست منصبی بگیم که در شریعت یگان میمونت یگان چیزی که گرفتی، در اونجا خطاگی تو زیاد که میشه روز قیامت در نزد الله برای ایران پرسیده میشه. والله اعلم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.